تیتر اول امشب: چطور رئیس مجمع تشخیص مصلحت نظام برای مصلحت نظام رد صلاحیت شد؟ نقش وزارت اطلاعات در انتخابات جمهوری اسلامی چیست؟ فیلمی تازه منتشر شده از هاشمی رفسنجانی که در آن گفته‌های وزیر اطلاعات اسبق ایران تایید می‌شود. نظرسنجی جدید ایران اینترنشنال: ابراهیم رئیسی با 62% پیشتاز انتخابات 1400، رضایی، همتی و جلیلی در رده‌های بعدی. میزان مشارکت حدود 32%. و نفتالی بنت نخست وزیر دولت جدید اسرائیل شد. نتانیاهو گفته آنهایی که در تهران جشن گرفته اید به زودی برمیگردم. به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. در پی اظهارات حیدر مصلحی وزیر اسبق اطلاعات ایران درباره توصیه او به شورای نگهبان برای رد صلاحیت اکبر هاشمی رفسنجانی در انتخابات سال 92، حالا ویدئویی از آقای هاشمی منتشر شده که در اون او هم این ماجرا رو تایید میکنه. حالا من میتونم نظرتون در مورد اقدام شورای نگهبان موضوع رد صلاحیت ریاست جمهوری خودتون بپرسم برای مردم؟ حرکت باندی و برنامه‌ریزی شده سیاسی امنیتی بود با فشار نیروهای امنیتی و نظامی. رد صلاحیت هم نبود، عدم احراز بود. وقتی که وزارت اطلاعات گزارش داد که بیش از 70% مردم در دوره اول به من رأی میدن، این تصمیم رو گرفتم. البته همون موقع هم آقای هاشمی این ادعاها رو مطرح کرده بود، ولی حالا سخنان حیدر مصلحی مهر تأییدی بر این ماجراست. وزیر سابق اطلاعات در مصاحبه گفته رد صلاحیت رفسنجانی برای حفظ نظام بوده. من هزینه فایده تأیید و رد صلاحیت ایشون رو بر اساس حفظ نظام نوشتم، نه چیز دیگر. وقتی نوشتم ایشون تأیید بشه برای نظام، این فواید رو داره، این هزینه ها رو داره. رد صلاحیت بشه برای نظام، این فواید رو داره، این هزینه ها رو داره. بعدم جمع‌بندی کردم که با توجه به موقعیت نظام و مسائلی که وجود داره، ایشون به مصلحت نظام رد صلاحیت بشه. جلسه شورای نگهبان هم من رفتم تو جلسه شورای نگهبان و خدمت شما عرض کنم که اونجا دقیقاً اون چه رو به جمع‌بندی رسیده بودم همه رو براشون خوندم. عباس علی کدخدایی سخنگوی شورای نگهبان هم در توییتی این ادعای مصلحی رو رد کرده و همونطور که متن کامل این توییت رو در صفحه می‌بینید گفته او هرگز چنین مطلبی رو در جلسه شورا بیان نکرده. حالا محسن هاشمی پسر اکبر هاشمی رفسنجانی هم در نامه‌ای از علی خامنه‌ای درخواست تظلم خواهی کرده. در طول برنامه با تیمی از کارشناسان و خبرنگاران این تحولات مربوط به انتخابات اخیر و انتخابات سال 92 در ایران رو بررسی می‌کنیم. اما همونطور که پیشتر گفتیم حیدر مصلحی میگه چون برنده شدن هاشمی رفسنجانی در انتخابات به نفع نظام نبود، از شورای نگهبان خواسته بود که او رو رد صلاحیت کنه. حالا سخنگوی شورای نگهبان عباس علی کدخدایی حرفای وزیر سابق اطلاعات رو تکذیب کرده و گفته البته نظر وزارت اطلاعات مورد بررسی قرار گرفته ولی خود شورا به این جمع‌بندی رسید. هاشمی رفسنجانی که اون موقع رئیس مجمع تشخیص مصلحت نظام بود، عصر 21 اردیبهشت در آخرین دقایق ثبت نام نامزدهای انتخابات ریاست جمهوری سال 92 ثبت نام کرد با این فرض که خامنه‌ای مخالفتی با این کار نداره، اما صلاحیتش برای نامزدی ریاست جمهوری تایید نشد. مجمع روحانیون مبارز در نامه‌ای در اعتراض به شورای نگهبان تاکید کرد که اگر رفسنجانی اجازه شرکت در انتخابات پیدا می‌کرد پیروز انتخابات بود. بعضی از چهره‌های سیاسی هم از اون به عنوان بزرگترین رد صلاحیت تاریخ جمهوری اسلامی نام بردن. حیدر مصلحی که بعد از اختلاف احمدی نژاد با اژه‌ای و برکنار شدنش وزیر اطلاعات شده بود، قبل از اون مشاغل مختلفی در کمیته انقلاب اسلامی و سپاه پاسداران داشت. مدتی هم معاون وزارت اطلاعات بود و عضو هیئت مرکزی نظارت بر انتخابات شورای نگهبان در تهران. حالا هم که نامزد مجلس خبرگان رهبریه.
حیدر مصلحی به خاطر اختلاف با احمدی نژاد در سال 1390 بعد از اینکه توی جلسه دولت احمدی نژاد میگه دیگه او وزیر اطلاعات نیست، استعفا میده. احمدی نژاد بلافاصله استعفاش رو قبول میکنه، ولی خامنه‌ای حکم میکنه که باید بمونه. مصلحی میگه دلیل اصلی اختلافات این بود که احمدی نژاد میخواست به اسناد و اطلاعاتی دست پیدا کنه که فقط در اختیار رهبری بوده. البته احمدی نژاد هم قهر میکنه و خانه نشین میشه. حیدر مصلحی میگه هر وقت پیش مشایی و احمدی نژاد میرفته انگشتر ضد جادو در انگشتش بوده. او میگه به شورای نگهبان درباره لزوم رد صلاحیت رفسنجانی گفته قبلا هم آدم‌های گنده‌تری فدای نظام شدن. به گفته او با توضیح هزینه فایده برای شورای نگهبان اونها به این نتیجه رسیدن که باید رفسنجانی رو از انتخابات کنار بذارن. اینجا در استودیو با من مهدی مهدوی آزاد روزنامه‌نگار هست و همینطور از تهران هم تا لحظاتی دیگر به ما آقای جابر رجبی تحلیلگر سیاسی خواهد پیوست. و همینجا با آقای مهدوی آزاد شروع میکنم. حرفای آقای مصلحی، این ویدیوی جدیدی که از آقای هاشمی منتشر شده البته مربوط به همون سال 92 هست، چقدر به ما تصویر این رو میده که بخش بزرگی از این تصمیم گیری های انتخاباتی و سیاسی در ایران در دست دستگاه اطلاعاتیه؟ بله، آقای هاشمی رفسنجانی از همون سالها که بحث کهولت سنش مطرح شده بود، 4-5 سال بزرگتر از آقای خامنه‌ای، عادت قدیمی خودش رو کنار گذاشت. همیشه برای 3 دهه رو صندلی میشست و از اون لحظه شروع کرد روی تریبون ایستادن. این ویدیو هم که اون زمان ضبط شده نشون میده که روی در واقع داره در حال دویدن، احتمالاً برای به رخ کشیدن اینکه من کاملا سلامت هستم. ببینید ماشین امنیتی نظامی آقای خامنه‌ای که او رو همیشه حمایت میکنه متشکل از تعدادی از روحانیون و نظامی ها هستن. آقای مصلحی یکی از چهره‌های شاخص این جریان هست. سالها قبل از اون نماینده آقای خامنه‌ای در نیروی زمینی سپاه بوده، نیروی هوایی سپاه فکر می‌کنم، در سازمان اوقاف و جاهای دیگه. در واقع میخوام بگم که تصمیم، درسته که به نام مصلحی تموم شده، تصمیم حیدر مصلحی شخصی نبوده. درسته که اینجا بس ادای قهرمانا رو در میاره، میگه من تحلیلم 2 صفحه نوشتم. این تصمیم هیئت حاکمه جمهوری اسلامی و اون بدنه سخت ساختار اصلی امنیتی در ایران بوده. همون ساختار امنیتی که قتل‌های زنجیره‌ای رو انجام میداد جاش رسید، عقب رفت. اینجا هم تصمیم گرفت هاشمی رفسنجانی رو حذف بکنه. همین ویدئویی رو که اشاره کردین داریم می‌بینیم، یه جاییش هم اتفاق آقای هاشمی حسابی داره تند میدوه. همونطور که پیشتر هم اشاره کردم آقای رجبی هم از تهران به ما پیوسته. آقای جابر رجبی، آقای احمدی نژاد همیشه اعتراضهایی داشته به دستگاه اطلاعاتی در ایران، این اواخر هم خیلی با سر و صدای بیشتری. واقعا چقدر به نظر شما نقش سرویس‌های اطلاعاتی در ایران در تصمیم گیری‌های سیاسی پررنگه؟ سلام خدمت شما. ببینید نقش اونها که پررنگه و میتونیم بگیم نقش اصلی رو دارن ایفا میکنن. اما من قبل از اون یه نکته‌ای رو بگم در مورد این صحبت که آقای مصلحی در مورد هاشمی کردن. اگر شما فقهای شورای نگهبان رو بشناسید خواهید فهمید که اونها هیچ وقت از یک روحانی درجه چندم حرف نخواهند شنید، ولو اینی که قبلا معاون وزیر اطلاعات بوده باشد، ولو اینکه تو کمیته بوده باشد. یعنی اون هیچ وقت نمیتواند او برای آنها استدلال بکنه. لذا من فکر میکنم که حرف آقای مصلحی درسته، ایشون این حرفا رو زده ولی نه از طرف خودش، یعنی گویی که یک پیغامی رو از بالاتر برده و چون بالاخره اتفاقات 90 افتاده و ایشون رو منسوب رهبری میدونستن، احتمالاً شورای نگهبان حرف ایشون رو حرف رهبری قبول کرده. این در مورد این نکته. دومی که آقای مصلحی فکر کرد واقعاً باورش شده که او رئیس اون باند مخوف امنیتی یا کسان دیگه است. نه، اون هم یک مهره‌ای است که این باند از اول انقلاب و قبل از اون در نجف و قم شروع به فعالیت کردن و ما در همه بزنگاه‌های این 40 سال رد پای اونها رو می‌بینیم. تو قصه لانه جاسوسی می‌بینیم، تو دهه 60 می‌بینیم، تو قصه اعدام‌های 67 می‌بینیم. تو همه این اتفاقات ضرباتی که ایران خورده بیشتر از این امنیتی‌ها و متاسفانه به نظر میاد ارتباطمون با لالاتی بوده که مقامات اگر ممکنه فعلا قطع بکنم آقای رجبی رو، چون صداش قابل شناسایی نیست. عذرخواهی میکنم از شما آقای رجبی، ارتباطمون مشکل داره، اگه بتونیم دوباره به شما برمیگردیم. ولی آقای مهدوی آزاد، حرفی که هم شما زدید هم به شکلی آقای رجبی زد این هست که به نظر میاد که آقای مصلحی در واقع
مأمور انجام این کار بوده. پیام اصلی از جایی مثلا بیت رهبری خود رهبر جمهوری اسلامی میاد. ولی یه سوالی که ممکنه برای خیلی‌ها مطرح باشه اینه که چقدر رهبر به سرویس‌های اطلاعاتی در واقع کنترل داره، چقدر اونها هستن که رئیس اصلی داستانن. بله، این سوال کلاسیک جواب کلاسیک هم داره. رهبران خودکامه همیشه فکر میکنن که سوار دستگاه امنیتی هستن، در واقع اما اونها توسط دستگاه امنیتی دارن اداره میشن، چون ورودی‌های ذهنیشون با بولتن‌ها دست اونهاست. منتها در مورد آقای خامنه‌ای یه تفاوت دیگه هم داره. من حرفای آقای رجبی رو میخوام ادامه بدم. ببینید، یه نهاد یک هسته امنیتی سختی بوده از ابتدای انقلاب. ما الان داریم یه برخی از ظواهرش رو می‌بینیم به نام جبهه پایداری، بعضیشون اعلام موجودیت میکنن. اینا از ابتدای انقلاب، اگر کسی بشناسدشون میدونه مثلا لاجوردی رو تقدیس میکنن. از ابتدای انقلاب نگاه‌های بسیار تند. اینها در واقع هسته اصلی دستگاه امنیتی ایران تشکیل دادن. از کمیته بودن، بعد وزارت اطلاعات، بعد اومدن کلیت و سازمان اطلاعات سپاه رو تشکیل دادن. حالا چون سازمان اطلاعات سپاه دست آقای خامنه‌ای است، عملاً سازمان اطلاعات سپاه بردن به اونجا. برای اینجا جواب سوال شما این میشه که نه تنها به آقای خامنه‌ای دارن خط میدن، بلکه ابزار او، یار او و ستون اتکای رهبری جمهوری اسلامی برای ادامه رهبریش هستن. آقای رجایی، میخوام اینو ازتون بپرسم که فکر میکنید این دعوایی که آقای احمدی نژاد شروع کرده با سرویس‌های اطلاعاتی به کجا ختم میشه؟ ببینید، دعوای آقای احمدی نژاد نیست. ببینید، بالاخره نیروهای اطلاعاتی یک مسئولیتی دارن که این مسئولیت رو با رعب و وحشت به دست آوردن. یعنی امروز اگر من بخوام در مورد نیروهای اطلاعاتی صحبت بکنم، حتما باید نگران اتفاقاتی باشم. بالاخره باید این تابو شکسته بشه و باید اونها پاسخگو باشن. مهمه که تصمیمات اصلی کشور توسط اونها گرفته میشه به این شکلی که با اطلاعاتی که اونها میدن و این اطلاعات خیلی موقع در اهداف جناها و نفرات استفاده میشه. امروز رد صلاحیت‌ها رو ما ازش گذشتیم و با یک انتخابات خیلی نمایشی در روبرویم که ما شاهد این هستیم. ولی موضوع در همونجوری که آقای لاریجانی، صادق لاریجانی هم گفتن، این تصمیمات خیلیاش به همون نیروهای امنیتی برمیگرده. فلذا اگر ما بخوایم ایران رو بسازیم، باید اونها پاسخگو باشن، باید اونها رو به محاکم بکشونیم و بیان در مورد فعالیتاشون نظر بدن. این شوخی نیست که در این مملکت اسنادی در دزدیده میشه و وزارت اطلاعات سپاه هیچ پاسخی نمیده و خیلی اتفاقات مثل این. جابر رجبی در تهران و مهدی مهدوی آزاد اینجا در استودیو، هر دو تحلیلگر سیاسی، ممنونم از شما. عباس عراقچی نماینده ارشد ایران در مذاکرات هسته وین گفته که برای رسیدن به توافق عجله‌ای نداریم. همزمان سعید خطیبزاده سخنگوی وزارت خارجه گفته گفتگوها در وین به بنبست نرسیده و هیچ موضوع غیر ممکنی وجود نداره. هیچ چیز غیر ممکنی وجود نداره، به بنبستی هم نیست. گفتگوها در روال طبیعی خودش جلو میره. تمامی طرف‌هایی که در وین هستن با تعهد و با جدیت در حال گفتگوهای حرفه‌ای هستند. همکارم نیلوفر پور ابراهیم از محل مذاکرات در وین اتریش با ماست. نیلوفر، از تازه ترین ها بگو. بله، دقیقاً گفتگوها در شکل‌های مختلف ادامه داره. همین امروز اعضای برجام بدون ایران با نماینده آمریکا راب مالی در هتل محل اقامت او دیدار داشتن. نماینده روسیه هم جداگانه با هیئت آمریکایی دیدارهایی رو داشته. عباس عراقچی یک بار دیگه اینجا در هتل محل مذاکرات برای دیدارهایی که هست. جزئیاتی از این که دقیقاً به چه شکل دیدار و گفتگو می‌کنن رو نمی‌دونیم، ولی اون چیزی که من میشنوم اینه که کار بر روی تکمیل پیشنویس توافقی که قرار هست به وجود بیاد توی زمینه هایی که توافق بر روی اونها انجام شده در حال کار و پایان دادن به اون جزئیاتش داره نهایی میشه. اما هنوز موضوع مربوط به چگونگی بازگشت دو طرف برجام یکی از بحث های چالش برانگیز این گفتگوهاست. هیئت‌های اروپایی فکر می‌کردن که امکان رسیدن به توافق در همین یکی دو روز آینده وجود داره، اما اونطور که شنیده میشه هیئت ایرانی میگه که باید برگرده به تهران برای گرفتن دستورهای بیشتر. به نظر میرسه که قرار نیست توافقی حداقل قبل از انتخابات ریاست جمهوری در ایران حاصل بشه، اما امیدوارن اروپایی ها حداقل که این توافق قبل از پایان توافق موقت ایران و آژانس، یعنی تا 24 ماه ژوئن، به نتیجه برسه. کار خیلی سختی خواهد بود، ولی یک تصور اینجا وجود داره که اگر تا اون زمان به نتیجه نرسن، بعد از انتخابات خیلی زود به نتیجه رسوندن این مذاکرات
مذاکرات بعد از اون کار بسیار سخت‌تری خواهد بود. ممنونم از تو نیلوفر پور ابراهیم، همکارم از محل مذاکرات در وین اتریش با ما. اما خبری فوری داریم از آمریکا. تصاویری که می‌بینید مربوط به لحظات پیش هست. در شهر راکتون در ایالت ایلینوی آمریکا آتش‌سوزی گسترده‌ای در یکی از کارخانه‌های مواد شیمیایی در این روستای کوچک در حومه شیکاگو در ایالت ایلینوی اتفاق افتاده. پلیس محلی از تمام مردم محلی خواسته که محل رو ترک بکنن. تصاویری که می‌بینید مربوط به دقایق پیش است، اما همچنان آتش و دود در این منطقه دیده میشه. تصاویری که می‌بینید لحظاتی پیش به دست ما رسیده از ایالت ایلینوی، روستا یا شهر کوچک راکتون در یکی از تأسیسات مواد شیمیایی. پلیس از تمام مردم محلی خواسته که از محل خارج بشن. هنوز دلیل این حادثه مشخص نیست، اما مقامات گفتن که در ابتدا یک انفجار هم صورت گرفته و بعد از این انفجار بوده که این آتش سوزی گسترده، حریق گسترده‌ای که می‌بینید در واقع این تأسیسات مواد شیمیایی رو در راکتون ایلینوی دچار حریق کرده. بر اساس نظرسنجی جدیدی که توسط شرکت تحلیل داده‌های استاتیس به سفارش ایران اینترنشنال انجام شده، ابراهیم رئیسی با 62% پیشتاز انتخابات ریاست جمهوری 1400 و بعد از رئیسی رضای همتی و جلیلی در رده‌های بعدی قرار دارند. بر اساس این نظرسنجی میزان مشارکت افراد در انتخابات ریاست جمهوری هم 32% برآورد شده. آرش غفوری تحلیلگر سیاسی اینجا در استودیو با ماست. آقای غفوری، اول با این آمار شروع بکنیم. آقای همتی فاصله قابل توجهی با آقای رئیسی به نظر میاد که داره و آقای رضایی رأیش بالاتره. خیلی جالبه نه؟ جالب که نمیدونم والا چی بگم. فقط حداقل برای آقای رضایی جالبه. برای آقای همتی هم خیلی بده دیگه، خیلی امیدوار بود ایشون. 62% آقای رئیسی، 6% آقای رضایی، 3% آقای جلیلی و آقای همتی، آقای زاکانی، آقای قاضی‌زاده، زاکانی و بعدش هم آقای میرعلی‌زاده که زیر 1%. ضریب خطاش حدوداً چقدره؟ این نظرسنجی 3.8% ما دیروز انجام دادیم، دقیقاً بعد از مناظره، آخرین مناظره که روز شنبه بود، ما روز یک شنبه انجام. درسته. پس یعنی در واقع آقای رضای همتی ممکنه همین هولوش همن تقریبا. ببین وقتی میایم پایین، یعنی روی 3%، 4%، 5% خیلی معنیدار نیست. فقط میدونیم رضای رأیش بالاتره. اینو تقریبا میدونیم. بریم سر خود کل مشارکت. آمارای مختلفی هست، همه متفق نظرن که بالاخره به نظر میاد که میزان مشارکت کم خواهد بود. تازه ترین آمار شما چی نشون میده؟ ما 32% الان و 10% هم به عنوان تصمیم نگرفته. البته ما نظرسنجی روز آخرمون نظر نهاییمون اعلام می‌کنیم، ولی خب ما مدل مشارکتمون همونطور که بارها هم گفتم از یک چند تا سال به دست میاد. ما بر اساس یک سال مشارکت مورد سنجش قرار نمیدیم. میپرسیم شما شرکت می‌کنین یا نه، میپرسیم که شما زمان انتخابات رو میدونین یا نه که چه روزی برگزار میشه، میپرسیم که در بین طیف 1 تا 5 عددی به خودتون میدین، انتخابات 98 مجلس قبلی شرکت کردین یا نه. یه ترکیبی از اینا، مدلی از مشارکت با امید افرادی که بهشون میگیم رای دهنده احتمالی که 32% هست و 10% هم رای دهنده افراد مردد که ممکنه اضافه بشن یا نشن. ولی میدونیم تقریبا بالای 55-56% حالتون نظرسنجی ما به طور مشخص 58% رای نمیدن. یک اسلاید دیگه هم داریم اگر همکارانم نشون بدن که مربوط میشه به سوالی که پرسیدید که نامزدهای انتخابات تا حالا در مناظرات انتخاباتی چطور عملکرد داشتن. چطور دیدی نتیجه اون رو؟ ما بعد از انتخابات، بعد از اینکه مناظره برگزار شد، پرسیدیم که اصلا مناظره رو دیدین یا نه. سوال دقیقاً این بوده که حدود 22% مناظره دیده بودن، 15% در مورد شنیده بودن یا بخشایش رو دیده بودن، بالای 60% هم اصلا مناظره رو ندیده بودن. ما تفاوت معنیداری هم واقعیتش از نظر میزان مشارکت در این مناظره نمی‌بینیم. به نظر میرسه مناظرات تأثیری به صدق رابطه‌ای وجود نداره بین مناظرات و میزان مشارکت. امروز دوشنبه است دیگه، 1 2 3 4 روز دیگه مونده تا انتخابات. قبل از انتخابات آیا دوباره نظرسنجی دیگری می‌کنید؟ بله، ما شب انتخابات هم نتایج نظرسنجی آخرمون منتشر. ممنونم از شما آرش غفوری اینجا در استودیو با ما. حتما اون رو هم ما پوشش خواهیم داد، همطور خود انتخابات ریاست جمهوری اسلامی رو. اما بریم به اسرائیل. کنست یا پارلمان کشور به دولت جدید اسرائیل به نخست وزیر نفتالی بنت رأی اعتماد داده. به این ترتیب 12 سال نخست وزیری بنیامین نتانیاهو در اسرائیل به پایان رسید. نتانیاهو حالا به عنوان رهبر اپوزیسیون برای سرنگون کردن دولت جدید وعده داده. نتانیاهو همچنین گفته که پیام من به کسانی که در تهران جشن گرفتن اینه که به زودی برمیگردیم. مهر جاودانفر تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل‌آویو با ماست. آقای جاودانفر، زمامداری آقای نتانیاهو در این دوره به پایان رسید. بعد از 12 سال دولت جدیدی شکل گرفته، اما دولت هم همچین دولت منسجمی نیست. ائتلافی گسترده است، حتی یکی از احزاب فلسطینی یا عرب هم در اون نقش دارن. چقدر فکر میکنید هنوز شانسی برای آقای نتانیاهو وجود داره، همونطوری که تهران رو تهدید کرده، که دوباره برگرده؟
مسئله تهدید ایشون علیه تهران رو بذاریم کنار، چون آقای نتانیاهو همیشه از مسئله ایران استفاده کرده و خیلی وقتا سوء استفاده کرده برای منافع خودش. اینو بذاریم کنار یه لحظه. بله کاملا هنوز تا وقتی که آقای نتانیاهو محکوم نشده شانسش وجود داره که ایشون برگرده به صحنه سیاست اسرائیل، به خاطر چند دلیل. یکی این که ایشون یکی از میشه گفت ماهرترین و پرتجربه ترین سیاستمدار اسرائیل هستش. ایشون 2 بار در سیاست اسرائیل شکست خورد، دفعه سوم برگشت و 12 سال نخست وزیر اسرائیل بود. یه دلیل دیگه هم همونطور که شما گفتید، بله دولت کنونی اسرائیل حد اکثرش خیلی، یعنی حد اکثری که در پارلمان اسرائیل داره بسیار کوچیک هستش و خیلی بایستی محتاطانه و یواش و خیلی آهسته بایستی تکون بخوره، چون این میتونه باعث به هم خوردن توازن در این دولت بشه که از یک طرفش یک حزب اسلامگرای عرب اسرائیلی داریم، از یک طرفش یک حزب لیبرال اسرائیلی داریم که میخواد حقوق همجنسگرایان در اسرائیل رو افزایش بده. اینها معمولاً میشه گفتش که در یک فکر نیستن، انسجام فکری بینشون وجود نداره، ولی حالا به خاطر مخالفتی که با آقای نتانیاهو دارن تصمیم گرفتن که همین گروه ها، همین احزاب ها با هم کار بکنن. آیا چقدر این همکاری دوام خواهد داشت؟ آیا ما شاهد بحران‌های جدید و غیر مترقبه خواهیم بود که اون 100% هستش در خاورمیانه و اون هم میتونه ثبات این دولت رو به خطر بندازه؟ ولی تا اونجایی که میبینیم با تمام این وجود تمام این چالش ها، دولت کنونی بهترین سعی خودش رو خواهد کرد که دوام بیاره، چون هیچ کدام از این احزاب نمیخوان که آقای نتانیاهو برگرده. ممنونم از شما. مهر جاودانفر، تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل‌آویو با ما. سران ناتو یا سازمان پیمان آتلانتیک شمالی امروز در مقر این سازمان در بروکسل پایتخت بلژیک با هم دیدار و گفتگو می‌کنند. گفته شده رهبران ناتو در مورد اقدامات تهاجمی روسیه و همینطور افزایش قدرت و نفوذ چین هم گفتگو می‌کنند. در سالهای اخیر این تصور که ما با چالش‌های جدیدی روبرو هستیم به شکل فزاینده‌ای رشد کرده. ما روسیه رو داریم که به روشی مطابق با چیزی که ما امیدوار بودیم عمل نمی‌کنه. همینطور چین رو. آرش آرامش، حقوقدان و کارشناس امنیت ملی از بوسنی و هرزگوین با ماست. آقای آرامش، چین و روسیه ترجیبند صحبت‌های مقامات ناتو بود. حالا چین فاصله قابل توجهی با اروپا داره، اما همسایه شرکای اروپایی آمریکا در ناتو روسیه هست. فکر می‌کنید که چقدر نگرانی‌ها در مورد روسیه جدی است، به خصوص که می‌دونیم رئیس جمهوری آمریکا به زودی آقای پوتین رو هم دیدار می‌کنه؟ خب الان خاک 3 کشور اروپایی، گرجستان، اوکراین و مولداوی در تحت اشغال، بخش‌هایی از خاک اون 3 کشور تحت اشغال ارتش روسیه است. ارتش روسیه یک خطر مستقیم به کشورهای بالتیک، لاتویا، لیتوانی و استونی و تا مرزهای اون، یعنی تا مرزهای لهستان و رومانی و همون کشورهای بالتیک ناتو هست، متحد داره و اگر یک حمله به یکی از اعضای ناتو بشه، یک حمله به همه حساب میشه. شما در نظر داشته باشید همینجا که من الان هستم در بوسنی و هرزگوین، در سال 95 اون حمله ناتو بود که جلوگیری کرد از کشته شدن و نسل کشی بیش از پیش مسلمانان اینجا و کروات‌های بی‌پناهی که ارتش سرب و جنگجویان سرب بوسنوی اونها حمله می‌کردن. همینطور در سال 98 همین اتفاق در کوسوو افتاد. بعد از 11 سپتامبر 2001 تمامی اعضای ناتو اعلام آماده باش کردن و به حمایت از ایالات متحده، به خاطر اینکه به اون حمله شده بود، ایستادند و به خاطر همون در افغانستان هم از ما حمایت کردن. مسئله اصلی اینجاست که در 4 سال اخیر یک هجمه و حمله از داخل رهبر خود همین دنیای آزاد، یعنی از ریاست جمهوری ایالات متحده به اتحادهای ایالات متحده وارد شده بود. این ائتلافات میتونه ناتو باشه، میتونه آسئان باشه، میتونه ائتلافات اتحادات مختلفی باشه، ولی سیاستگرای آقای بایدن و آقای بلینکن و جیک سالیوان به خصوص که برای اتحاد ائتلاف میخوان و میخوان امریکا از جلو رهبری کنه، اما متحدین دموکراتیک اروپایی و غربی به اضافه متحدینش در ژاپن، در اندونزی، در مالزی و در کره جنوبی و غیره و ذالک هم با اون همیار و همپا و
هم قطار باشن. ممنونم از شما آرش آرامش اوغدان و کارشناس امنیت ملی از بوسنی و هرزگوین. با ما تصاویر زنده هم داریم از مقر سازمان پیمان آتلانتیک شمالی یا ناتو در بروکسل پایتخت بلژیک. همونطور که می‌بینید ینس استولتنبرگ رئیس ناتو یا دبیر کل ناتو داره با خبرنگارا صحبت میکنه. این بخشی از اولین سفر اروپایی رئیس جمهوری آمریکا هم هست و فرصتی برای دیدار او با شرکای اروپایی که در ادامه سفر او از بریتانیا به بروکسل هست. اما دوباره بریم به آمریکا. تصاویری که پیشتر بهتون نشون دادم مربوط به یک آتش‌سوزی بسیار گسترده در راکتون، روستای راکتون در ایالت ایلینوی در میانه آمریکا. همطور که تصاویر هم به روشنی نشون میدن آتش گسترده‌ای در این تأسیسات شیمیایی به هوا برخاسته. امروز 24 خرداد روز جهانی اهدای خون. شعار امسال اینه که خون اهدا کن که نبض دنیا بزنه. چه خوبه که در این روز یادی هم بکنیم از تلاش‌های دکتر فریدون علا، بنیانگذار سازمان انتقال خون ایران، پدر جامعه هموفیلی ایران و عضو افتخاری فرهنگستان علوم پزشکی. با این موضوع میرسیم به پایان تیتر اول امشب. تا برنامه بعدی بدرود.